و باز هم سلام دوستای گلم. بریم توی این قسمت با همدیگه داشته باشیم یه همچین لاگری که در نهایت برامون بتونه سلف لاگر انجام بده، شامل یه سری اطلاعات سیستمی، و در دومین قسمت بتونه برامون لاگ ها و اینفورمیشن هایی که در طول برنامه و چرخه حیات برنامه برامون ضروریه رو انجام بده، و در نهایت unexpected exception ها که میتونه برای برنامه هامون چالش ساز باشه رو برامون لاگ کنه تا در آینده بتونیم برنامه‌مون رو سیفتر توسعه بدیم. و اما قبل از اینکه بریم سراغ کد، اگه این آموزش برات کاربردی بود در انتها لایک یادت نره تا این ویدیو به بقیه دوستانی که نیاز به این آموزش دارن هم پیشنهاد داده بشه. خب اول از همه از ویکی خود سریلاگ شروع میکنیم. مستقیم میریم سراغ get started. اول از همه لازمه که پکیج سریلاگ رو نصب کنیم. manage nugget package سریلاگ. خب این از اولی. بعد از اون یه کنسول رو نصب کنید. ما اینجا احتیاج به کنسول نداریم، پس برای همین مستقیم سراغ کانفیگوریشن میریم. اینجا یه کانفیگ بسیار ساده و بیسیک برامون گذاشتن. اول از همه پیاده سازی میکنیم و کم کم نسبت به اون احتیاجی که داریم توسعه میدیم. وارد appsaml.cs میشیم. شما بی زحمت برو پایین. dependencies درست شد using Serilag. خب تو این قسمت گفته با این اگزمپل چیز خاصی به پروژه شما اضافه نمیشه و هیچ ایونتی برای شما لاگ نخواهد شد. بعد از اون باید کلوزن فلش رو اضافه کنیم. به همین منظور وارد سرویسز اپلیکیشن هاست سرویس. قبل از اینکه برنامه استوب بشه لازمه که کلوزن فلش انجام بشه. اینجا یه لاگ برای تست لازم داریم، لاگ اینفورمیشن. بعد از درست کردن لاگ و بعد از اون احتیاج به سینک دات فایل داریم. همینه، نصب شد. به همین منظور خودش برامون گذاشته یکی write to console که کانسول ما احتیاج نداریم، write to file. چون برنامه‌های دسکتاپ اونقدری تراکنش یا بهتره بگم تسک خاصی ندارن، بهتره به صورت ماهیانه یا هفتگی لاگ گیری انجام بشه. یعنی به ازای هر ماه یه فایل درست بشه، نه اینکه روزانه یا مثلا ساعتی. شما اینجا هر مقداری که لازم بود میتونید بذارید. الان اینجا مینیتس رو دارید، ساعت رو دارید، ماهیانه، سالیانه یا بی‌نهایت. به نظر من بهترین گزینه برای برنامه‌های دسکتاپ ماهیانه هستش. خب بریم که ببینیم این کانفیگ انجام دادیم درست انجام شده یا خیر. استارت. بسیار خب، الان داخل فایل لاگ برای ما باید کلمه no one listen to me چاپ شده باشه که درست. بریم سراغ تعظیمات بعدی. توی این قسمت به نظر من بهتره فایل های تکستمون رو مستقیم داخل خود پوشه نریزیم. به این منظور یه پوشه درست میکنیم به نام لاگ و داخل اون میریزیم مسیر لاگ txt نامس. درست. بعد از اون میریم سراغ انواع اولویت ها. اینجا چند تا اولویت خودش معرفی کرده. مینیمم لول، verbose, debug, information, warning
ارور و فتا. شما هرچی این درجه اهمیت رو بالا ببرید لاگ های زیری رو ایگنور میکنه براتون. خب چطور میتونیم ست کنیم مینیمم لول دیباگ؟ یعنی ما الان این لول وربود رو ایگنور کردیم، الان رو قسمت دیباگ میذاریم، یعنی کف لولمون باشه دیباگ. الان اگر این لاگ اینفورمیشن رو من از قسمت وربوز استفاده میکردم دیگه این لاگ برای من ثبت نمیشد، چون من کف اولویت رو روی دیباگ گذاشتم، پس وربوز دیگه ایگنور میشه. ولی اگر این رو اینفورمیشن بذارم، چون درجه اهمیت بالاتری داره، پس چاپ خواهد شد. اگه پیشنهاد منو میخواید، من میگم دو حالت بذارید، دیباگ و از حالت ریلیز. اگه دیباگ بود if debug and خود کامپایلر زمانی که دیباگ باشه دیباگ رو اجرا میکنه و در صورتی که روی حالت ریلیز باشیم این ارور رو اجرا میکنه، یعنی حالت دیباگ و اینفورمیشن برای ما ایگنور خواهد شد. در قسمت بعد لازمه که ما سری لاگ رو به خود سرویس هامون اد کنیم، یه جوری ریجیسترش کنیم تا بتونیم از سلف لاگرش استفاده کنیم. به این صورت که services add logging log، به صورتی که add سری لاگ. اینجا ما اد سری لاگ رو نداریم، پس احتیاج پیدا میکنیم به پکیج سری لاگ اکستنشن لاگینگ. بریم نصبش کنیم و برگردیم. extensions logging apply و ادامه موتور add سری لاگ. الان وقتی ریجیستر میشه داخل برنامه‌مون برام سلف لاگر به کار میفته و داخل خود فایل لاگ های اینفورمیشن و دیباگ و هر چیزی که خود لاگ های خود سیستم باشه برامون ثبت میشه. بریم ببینیم. خب الان باید داخل فایل لاگز باشه. و سلف لاگی که داریم میبینیم شامل اینفورمیشن، دیباگ یا هر چیزی که خودش لازم بدونه باید الان لاگ بشه لاگ خواهد شد. بریم سراغ حالت unhandled exception. برای هندل کردن ارورهای غیر منتظره برنامه چندین روش وجود داره. به نظر من یکی از بهترین روش ها اینه که بریم توی قسمت استارت برنامه، قبل از اینکه برنامه استارت بشه به ایونت unhandled exception یه قسمتی اضافه بکنیم که توی این قسمت بتونیم این لاگ ها رو ثبت بکنیم. app domain dot current domain dot unhandled exception sender و exception log.error exceptionی که اتفاق افتاده از exception و متن پیامی که خودمون میخواد an exception correct. بهتره بنویسیم unhandled exception according. خب
واسه این منظور ما لازم داریم توی یکی از قسمت‌های برنامه‌مون یه اکسپشن ایجاد کنیم تا تست بشه ببینیم این جواب میده یا نه. به عنوان مثال throw new not implement exception. اوکی، بریم فایل لاگ رو خالی کنیم و برنامه رو اجرا کنیم. برنامه اجرا شد، سلف لاگ انجام شد و زمانی که اکسپشن میگیریم برامون باید اکسپشن رو چاپ کنه. دقیقا برامون مینویسه لاین 20 و not implement exception and unhandled exception occurred و تمام. خب خوشحال میشم اگه این آموزش برات کاربردی و مفید بود به دوستات معرفی کنی. حتما لایک یادت نره. توی کامنت ها منتظر سوالاتتون هستم. اگه به مشکلی برخورید حتما توی کامنت ازم بپرسید و see you around.